سلام آقا، ببخشید اینجا چه خبره؟ مگه نمیدونی آجی عروسیه دیگه. وای خدا، دومات کیه؟ من چه میدونم دیگه باشه، نه عروس خانوم و شادوما. آقا گوشی رو تماس بگیرم. بیا بفرما. مرسی. واسه کی میمردی؟ بیا که عزادار شد. سلام، مبارک باشه. میبینم داری عروسی میکنی. ممنون. ایشالا قسمت شما هم بشه. باشه، خوشبخت باشی. امیدوارم که لیاقتتو داشته باشه. یه خواهش ازت بکنم به عنوان آخرین خواستم. چی؟ اگه خدا یه روزی بهت پسر داد، قول بدی اسم منو روش بذاری. واسه چی؟ میخوای وقتی صداش میکنم، وقتی نگاش میکنم، وقتی نازش میکنم یاد تو بیفتم و عذاب بکشم؟ آره؟ نه، فقط شنیدم پسر خیلی مادرشون رو دوست دارم. اینجوری شاید یه روز بفهمی چقدر دوست داشتم. شلوغ فلوغ کوچه دارم میمیرم انگار، بازی گل پوچه، بازی گل پوچه، گلم عروس مردم، دومات پوچی من شد، لباس عروس امشب به قامتم کفن شد، به قامتم کفن شد. خطبه عقدت شده رحمان و یاسین من، خطبه مرگ منه عقد نخون جود من. آیا وکیلم شما را به عقد دائمی آقای پویا محمدی با مهریه معین در بیاورم؟ وکیلم. مهریه رفتن است، من جنازه، عروس خانم وکیلی، اجازه بی اجازه، اجازه بی اجازه، صدای بله تو فریاد تسلیمه، سند ازدواجت برگه ترهیممه، برگه ترهیممه. تابوت غم برا من، آغوش اون برا تو، چی به سر من اومد، خدا بگو گلم کو، خدا بگو گلم کو. یه کاسه آب و قرآن، آینه ها شکسته، یه سم ماشین عروسه، یه سم تابوت خسته.